بله، مردها هم گاهی گریه میکنن. از حکیمی پرسیده شد که آیا مرد هم گریه میکنه؟ گفت بله، مرد هم گاهی گریه میکنه. مرد زمان گریه میکنه که مادرش را از دست بده، مرد زمان گریه میکنه که پدرش وفات شوه، و مرد زمان گریه میکنه که فرزندش بیمار شوه و دخترش عروس شوه. مرد زمان گریه میکنه که فرزندش سخنش را قبول نکنه و خود را ازش بالاتر تراش بکنه و سخن و جنجال را همراهش طولانی بکنه. مرد زمان گریه میکنه که لقمنان برای خانوادهش پیدا کرده نتوانه و کوچکترین خواسته فرزندش را برآورده کرده نتوانه. و مرد زمان گریه میکنه که زادگاهش را و وطنش را به خاطر مشکلات ترک بکنه. بله، مردها در شبهای تاریک گریه میکنن، در زیر باران و دور از چشم اعضای خانواده. شاید شما اشکایش را نبینین و اونا اشک نریزانن، ولی اثراتش را شما خواهید دید. اثرش چی هست؟ چهرهشان به زودی خشکیده خواهد شد و خطهایی در چهرهشان دیده خواهد شد و قبل از اینکه اینها کهنسال شوند موهایشان سفید خواهد شد و دستهایشان لرزان خواهد بود. بله، گریه مردها این گونه هست و اونا هم گریه میکنن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.